سلام، انتقاد بریتانیا از شکنجه زندانیان در بازداشتگاه افغانستان، اما افغانستان همچنان در پی گرفتن تمامی مسئولیت بازداشتگاه از نیروهای خارجی. وزیر دفاع بریتانیا گفته است که زندانیان در زندانهای افغانستان شکنجه میشند و طی یک نامه از محکمه استیناف بریتانیا تقاضا کرده است که پس از این زندانیان به زندانهای افغانستان منتقل نشوند. این در حالی است که حدود 10 روز پیش رئیس جمهور افغانستان آمریکا را به خاطر نسپردن تمامی مسئولیت زندان بگرام به حکومت افغانستان متهم به نقض تفاهمنامه امضا شده کرد و گفته می شود رئیس جمهور کرزی 3 روز پیش در پیوند به این موضوع نامه ای را به رئیس جمهور اوباما فرستاده است. در کنکاش امشب به این موضوع می‌پردازیم. میهمانان ما در این بحث آقایان محمد سرور عثمانی عضو مجلس نمایندگان، امیر محمد جمشیدی رئیس محابس و توقیف خانه ها و ظلمه زابلی عضو مجلس سنا هستند. میهمان عزیز، بسیار لطف خوش آمدید. آقای جمشیدی، با شما آغاز میکنیم. آیا واقعا در زندان های افغانستان زندانیان شکنجه میشوند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما و تمام بیننده های رادیو تلویزیون تولونیوز. خدمت شما عرض بکنم که خوشبختانه امروز در زندان های افغانستان، خصوصا زندان هایی که در چوکات ریاست عمومی محابس افغانستان در چوکات وزارت داخله هستند، خوشبختانه شکنجه وجود نداره و انگیزه هم ما بر شکنجه نداریم. اما انتقادی که حالا متوجه شما است مبنایش چه است؟ با انتقاد رد میکنم، وجود نداره. همیشه نماینده های حقوق بشر، صلیب سرخ، جامعه مدنی، حتی پارلمان ما اکثرا هر دو مجلسین از محابس دیدن کردن. شکنجه در چوکات محابس، محابسی که در مربوط به ریاست عمومی محابس وزارت داخله میشه وجود نداره. و هیچ چیزی که وزیر دفاع بریتانیا مطرح کرده، مخصوصا در نامه خود بر محکمه استیناف بریتانیا، گفتن که زمانی که نیروهای بریتانیایی در هلمند افراد را دستگیر کردن به زندانهای افغانی منتقل شدن، اونجا شکنجه شدن. اصلا وقتی که دستگیر میشن زندانی ها در میدان جنگ یا در اثر عملیات ها، بعد از اینکه بررسی اینا در 72 ساعت در مراجع دیگه در نظارت خانه ها صورت میگیره، بعدا به زندان سپرده میشن. که در زندان ما تحقیقات از اینا نمیکنیم، هیچ شکنجه انگیزش وجود نداره، تحقیقات در زندان ها وجود نداره. صرف ما نگهداری زندانی ها را میکنیم و زمینه بر از این شرایط وجود نداره که یا انگیزه وجود نداره که حالا باز هم میخوایم پرسش خود را تکرار کنم که پس ای حرفا نشانگر چی هست؟ ای حرفا دیگه کسانی که را گفتن خودشان جوابده باید باشن که چرا ایره میگن. خود تا جایی که من مسئول زندان ها هستم، زندان هایی را که ما وارسی میکنیم، هیچ نوع شکایتی از زندانی ها وجود نداره. حتی اونا راضی هستن از وضع برخورد ما، از وضع پیش آمد ما، و ما کاغذ را هم داریم از حقوق بشر و کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان، کمیسیون حقوق بشر وزارت داخله، که بعد از امو اعلامیه ایره که یونما نشر کرد در رابطه به زندان های افغانستان که شکنجه وجود داره. یک کمیسیون ها در تمام محابس افغانستان سفر کردن. آیا بریتانیا در افغانستان زندانی داره؟ یا ای که توسط بریتانیا زندان در افغانستان نگهداری یا کنترل میشه یا اداره میشه؟ نه، هیچ زندانی در اختیار بریتانیا نیست تا جایی که من میفهم. تنها همو زندان بگرام است که مشترکن با افغان ها هستند که بران به اساس پروتکلی که امضا شده باید به جانب افغانی بسپارن. بسیار تشکر. آقای زابلی، شما چقدر موافق آنچه را که وزیر دفاع بریتانیا مطرح کرده هستید؟ آیا واقعا بررسی هایی را که شما هم به عنوان نماینده انجام دادین، آیا نشانگر ازی بوده که شکنجه های صورت گرفته در زندان های افغانستان؟ تشکر. اول تر از همه سلام احترامات به میهمانای محترم، به بینندایی که ما شما را میبینه. ما روز پنجشنبه با مایت کمیسیون شکایت مشانجرگه معاونی جناب رئیس صاحب عمومی ما به سم امر ما بود، قماندان یا فیلن که رئیس زندانی پلچرخیست اونام تشریف داشت امرای ما، بعضی مابوسین شکایت از شکنجه میکرد نه در داخل زندان ها،
اونا شکایت میکردن از شکنجه در زمان تحقیقشان، خصوصا در از ریاست امنیت ملی. باور کنین اونا قضایای را قصه کرد برای ما مستند که بگفته اونا که حتی در زمان تحقیق پیش ما تمام لباس ما را کشیده، یا فردا در بعضی وقت خانمهای ما را آورده که گفته که اگه شما چیزی که ما میگیم شما قبول نکنین، عطا میتونی که با خانمهایتان تجاوز جنسی ما صورت بگیره. این چیزها را که ما شنیدیم ما تکان خوردیم. باور کنید که همچی واقعات، البته اونا قصه میکرد گفت زمانی که امرالله صالح صاحب رئیس امنیت ملی امنیت دولتی را به عهده داشت، دو زمان ما شکنجه شدیم. این واقعات اگر ما و شما پیگیری نکنیم، اگر ما به صدای همچو افغانای مظلوم و بیچاره این که چه گناهی داره او خب شما پس موافق هستین؟ یعنی این مهم نیست که در زندان یا در زمان تحقیق سرانجام شکنجه صورت میگیره و نگرانی را که وزیر دفاع بریتانیا مطرح کرده کاملا دقیق است. وزیر دفاع بریتانیا این آقا میگه که در زندان ما به زندان ای نمیمانه که انتقال شوه، از انتقال یا ممانعت میکنه که در زندان چی میکنه، از اون شکنجه میشه. در حالی که در زندان کدام شکنجه نیست، وقتی که سرنوشت یک مابوس تعیین شوه اونا شو روز خود تیر میکنه، متوقعی وجه باز کدام تحقیق نیست. سرانجام شما به عنوان کسی که نظارت کردین یا رفتین دیدن کردین از زندان‌های افغانستان، شما بیشتر اشاره کردین که از زندان پلچرخی دیدن کردین، آیا بر شما پذیرفتنی است اگر در زندان شکنجه صورت میگیره یا در زمان تحقیق، یا یعنی شما ایره میپذیرین که از لازم برخوردی این لازم است که درست شکنجه صورت بگیره؟ ما از نظر بنمو عرف و ارزشایی که در جامعه افغانی ما شما در که یک جامعه شدیدا اسلامی هستیم الحمدلله نمیپذیریم که برخوردی که مراجع کشفی میکنه یا خصوصا عدلی قضایی میکنه یا سرانوالی با زندانای ما میکنه. باور کنین کسایی در زندان پلچرخی برای ما آمد که 8 سال تیر شده یک ماه کمیش نشده، 5 سال تیر شده یک ماه کمیش نشده، 3 سال تیر شده یک ماه کمیش شده، بیچاره به سرنوشت افتیده. این تمامی گناه به گردن مراجع عدلی و قضایی است. چرا قضاوت ما اینقدر وجدانشان ضعیف شده که همین 12 سال ما مردم چیغ میزنیم که به لحاظ خدا وقتی که زندانی میسازین جرمش را تثبیت میکنین، اما در دم و سی روز که ما شما نظر به قانون وقت دارید فکر نمیکنین زمانی که برای پرونده های زندانیان رسیدگی صورت نمیگیره، زمانی که وضعیت زندان خوب نیست یا که در زمان تحقیق اینا شکنجه میشن، این مسئولیت بر کیا برمیگرده؟ برای خود افغانستان، برای حکومت افغانستان بر نمیگرده؟ برای خود حکومت افغانستان مورد انتقاد است. موافق هستم که چرا امی پارلمان اردو تا پارلمان باور کنی که امی 7 سال میشه که ما چیغ میزنیم که در تمام زندانای ما شما امی مابوسینا هیچ دیگه شکایت نداره، از نان شکایت نداره، از بودباش شکایت نداره، برق نداره شکایت نمیکنه، سردی میباشه گرمی می باشه شکایت نمی کنه، از یک چیزی که یا شکایت داره میگم چرا دوسیه ما را شما نظر به قانون اساسی خودتان میگه شما چرا رو بررسی نمی کنین، و این گپ یا بر جا هستم. کلگی مسئولیت به دوش قاضی هست، کلگی مسئولیت به دوش سرنوال هست. کسی که پیسه دار است باور کنین که 80% مردمایی که پیسه دار است اونها قطعا مابوس نمیشه، از اول ادم دوره کشف اونها رها میشه. حالا گذشته از این هم آقای زابلی، زمانی که شما رفتین نظارت کردین از زندان، مشکلات دیگه ای که زندانیان بر شما واجب بود چه بودن؟ زندانی دیگه عمدترین شکایت زندانی هر وقت همین میباشه که برای ما برخورد صحیح در وقت تحقیق صورت نمیگیره. اتا یک نفر برای ما قصه کرد که دست ما پشت سر ولچک انگشت ما را گرفت، هیچ گفت ما خبر ندارم که دو چی نوشته بود. این البته اظهاراتی مابوسین است، این ما 100% تایید کرده نمیتونه که مابوسین 100% راست هم میگه، این تو نیست، بعضی وقت اونم دروغ میگه، ولی وقت که ما به چشم سر میبینیم دوامدار میریم همین شکایتی اوناست که از مراجع عدلی و قضایی از خود قضاوت است، حتی لینک های موجود است، علاقات موجود است که اونا را مستقیم و غیر مستقیم میگه پیسه که پیسه نتی اون را 18 سال قید میکنه، اگر پیسه برشان دادی ممکن رو یک سال یک و نیم سال قید کنه. این شکایت حالا این نگرانی ها را شما مطرح کردین که چه در زمان تحقیق یا چه حالا برای دوسیه‌هاشون رسیدگی نمیشه و در زمان تحقیق هم اینا شکنجه میشن، این موجود است. وضعیت بهداشتی و با مسائل دیگه در زندان چگونه؟ در پلچرخی یک مشکلی که اوجه ما دیدیم به چشم سر و ما امرای جنابی رئیس صاحب دی تلاش هم هستیم، چرا دو جلسه گرفتیم امرای وزیر صاحب سیاحت اما متاسفانه خودش نامد موی صاحب خود روان کرد برای ما سلیم با یک تفاهم رسیدیم که چون وزارت داخله
نو زندان را تسلیم شده او بخش سی کاملا فلج است و دکتر را باید نرسا را تکنیشن را باید خود وزارت استعتامه برای وزارت داخله معول کنه و نه در بست خود بگیره تا یک وزارت بی سی بهتر شود فعلا در تمام پول چرخی باور کنه یک دکتر موجوده با امرای یک نرس یا دو نرس بسیار تشکر که او غیر قابل قبول است آقای عثمانی فکر میکنم شما هم سفری داشتین به ولایت هلمند از زندان ها دیدن کردین وضعیت اونجا چگونه بود اول متکی به ماده 29 قانون اساسی تعذیب انسان به هدف اقرار ممنوع است و دوم دو هر نوع اقرار و اعترافی که از طرف ارگان های کشفی عدلی و قضایی در تمام مراحل تحقیق تا محاکمه ای هم اعتبار نداره ما اول بزی با تایید گفته جناب دکتر صاحب که نفر انگلیسی که بررسی کرده زندان ها را اول یا مطابق قوانین حافظه افغانستان ما شما سه مرحله داریم ابتدا که از طرف نیروهای کشفی و استخباراتی در سطح مجنونیت یک نفر گرفتار میشه و صلاحیت ارگان های کشفی تا 72 ساعت است اگر نفر مجنون اسناد مدارک پیشیده جمع شد بعد از 272 ساعت به سارانوار قرار تحقیق روان میکنه که از مرحله مجنونیت میبراید در مرحله اتهامیت میبراید که این 72 ساعت در نظارت خانه میباشه اگر سلب آزادی هست ولی نظارت خانه هست در قانون شما برام نظارت خانه یاد میشه و این نظارت خانه پیش ارگانهای کشفی و استخباراتی است از این مرحله که برآمد در مرحله تعقیب یعنی چی یعنی مدارک شواهد اسناد پیش مستنطق یا مستنطق پیدا شده این به مرحله ایده تعقیب نگاه میداره در این در محکمه نرفتن دوسیه از طرف سالمان اقامه دعوی نشده وصف جرم تثبیت نشده جزا مطالبه نشده ایده تعقیب است در این مرحله سومی که در محکمه رفت محکمه حکم خود صادر کرد این محکوم میشه محبوس میشه در زندان میره عرض میکنم من ممید. چون ما سارانوال هستیم از چهار ولایت بررسی کردیم معلومات کافی داریم داریم ما بس پولیچرخی بررسی کردیم باید معامل کمیسیون عدلی قضایی ما بس مزار بررسی کردیم ما بس هلمند بررسی کردیم ما بس هرات بررسی کردیم دریافتین که ما سری تماس زندانیان شکنجه میشن؟ ما تماس میگیریم سری گفتارهای آقای هر کس که نامش انگلیسی ادعا کرده بس سری تماس میگیریم کاول یه آدم بذار به قوانین ما زندانه از تعقیب خانه از نظارت تفکیک نکرده ببین با تایید گفته جناب دکتر صاحب که یام بررسی کرده ما بس چرا کابل طول چرخه را در زندان اونجا ما این ملکه محکوم میشه محکوم میشه اینجا مسئولیت زندان چیز دیگه مسئله یاشی شد مسئله ایباتی شد مسئله اگه این مریض باشه باید این را به دکتر معرفی کنه اگه مریضی سخت باشه به خارج شد چه محبت روان میکنه نانش باشه باشه افزر سعید چطور باشه پایوازش بمانه این موضوعات به محبت ارتباط داره اگر چیز تکمیل باشه حبس تکمیل باشه مطابق قانون باید رها بکنه اما در اینجا لطکوب کمتر مشاهده میشه یعنی لطکوب ما که رفتیم از همه نفر ها بلاکا تار قیدی پرسان کرد کم بیده در کجا لطکوب سکنجا در کجا دیده شده در وقتی که خصوصا و اخص از نیروی های ریاست عمومی امنیت دیده شده که در مرحله نظارت و در مرحله توقیف می تازه از هلمند آمدیم از هلمند آمدیم 1200 محبوس ده چی بود؟ محبوسین جنایی جدا بود، محبوسین که سیاسی به جدا بود. یه را در یکسان همه جمع کردیم، بیزاتا 400 نفر. سارنوال هم کتم ما بود، رئیس امنیت هم بود، رئیس قماندان امنی هم بود، یک گروه مکمل امی یک حیات مختلطی که رفته بود. از پارلمان مشخصا شکنجه وجود داشت یا نه در زندان؟ من جریان میگم خود. ما از 450 نفر به طور مثال دو نفر. ما به کرات مرات بسیار به سجاعت بسیار به قاطی گفتیم اصلا در بین شما کسی که یا برادر ما از پارلمان نمانده نماینده شما هستیم ما فقط خدمتگار شما هستیم به دیگه هدف نمادیم آیا شما را در پروسه در وقت نظارت در وقت تعقیف
و در مده مبا شما کسی چوب علت توهین تاخیر تهدید شکنجه کرده باشه وجدان ایمان بگی ما بسارت به دنیا میگه به مدیان میگه به گزارش خودم میگه و کس نترسی دو دفعه سه دفعه ما چکر دو نفر پیدا شد دو الا سه نفر پیدا شد گوه ما را نشان داد چیز خودم نشان داد گوه ما را در ریاست امنیت در وقت تحقیق پرسان کرد یعنی ایتنایی در دیگه چیزا ولایت ها هم مدیده نمونی شد ولی ببین تمام پدیده ها تمام پدیده ها علمی باید بررسی شد همه جانبه بررسی شد بنیادی باید معرفی شد ما جامعی ما 30 سال جنگ دیتر کردیم حالا به نظر شما اگر در چند دوره هم که شما اشاره کردین که زندانی این دوره ها را یا مراحل را سپری میکنه که یکش تحقیق است اگر در این مرحله هم زندانی شکنجه میشه این پذیرفتنی است خب اگر شما فکر میکنین که او آقا یا وزیر دفاع بریتانیا قوانین افغانستان را در مورد زندان نمیفهمه قانون چه گفته قانون به شما گفته اعتراف متهم در پیش قاضی اعتبار داره باید ما نفر شکنجه نباید بحث شکنجه باشه نفر که شکنجه شده باید می شامت داشته باشه که در پیش قاضی باید بگه که مرا فلان سارنوال مستنطق یا سارنوال یا ارگانه کشمی مرا شکنجه کن امی اعتراف باید بکنه اگر سرش بزور اعتراف شده باشه ولی که می جامعه شما جامعه اقماده است جامعه بی سواد است 30 سال جنگ کرده مرضای روانی است باید مستنطقی شما به یک سویه نیست مرد میگه بعد مستقیم کم تجربه است بعد از نگاه خودشان مشکلات روانی داره مستنطق ما از نگاه ظرفیت نرسیده از نگاه مشکلات روانی دیده شب رو 30 سال در جنگ تیر کرده یا ما سر اعصاب و سر روانش تاثیر کرده ای وقتی که یک متهم میبینه که نیروهای کشفی آورد امروی انفجار کرد امروی اسلحه گیر کرد نفر میخواست خودم منتحاری بکنه بالفعل گیر کرده و ای بیا منکر میشه همینجا سر اعصاب سرانوار یک شک میایه یک فشار شاید بده ما نمیتونیم شرایط افغانستان رقم مانده را 30 سال جنگ در این گذشته ما این پدیده را بسیار سطحی بررسی باید نکنیم در جامعه اما چقدر فکر میکنین که واقعا افراد بیگناه میتونن قربانی شون خب این گپا در جامعه باید می در جامعه رقم مانده در جای پس مانده در سانوار کاستی ها در قاضی کاستی ها ارگان ها کشفی کاستی ها یا هم ملک نیست از جای چکیده های همین جامعه رقم مانده 30 سال جنگ از بین برده در روی روانش تاثیر کرده عکس العمل نشان بده با جرم با اسناد مدارک جیر کرده وقتی که آقای پیش مستنطق پرسان میکنه و منکر میشه حتما یک فشار میده بله آقای عثمانی با قطار هم ما به تکمه حقایق میگیم وقت های جامعه خود علمی هم باید بررسی بکنیم ما یک جامعه پیشرفته امریکا نیستیم جامعه پیشرفته اروپا نیستیم که همه مراحل 100 سال پیش طی کرده حالا گذشته از این مراحل شما زمانی که بررسی کردین زندان ها را مورد شکنجه را کمتر یافتین مخصوصا در مرحله که اینا بابس محکوم شدن 450 نفر در امنیت 2 الی 3 نفر پیدا شد با وجود با تاکیدن ما گفتیم که هیچ فشار سر شما نیست به خاطر شما آمدیم به خاطر قانون آمدیم به خاطر عدالت آمدیم شما گفتین که اونا در دوران تحقیق شکنجه شد حالا گذشته از مسائل شکنجه مشکلات دیگه ای را که شما دریافتین چی بود که اشاره کنین که آقای جمشیدی بس ما بعد ها تخطی از قانون یافتیم به ایس یک سال نوال گفت میزنم برات ببین مثلا وقتی که پروسه تحقیق پروسه تحقیق مطابق ماده 6 قانون اجرایی جزایی موقت که در 15 روز گفته سارنوال تکمیل باید بکنه پروسه تحقیق اگر نکنه 15 روز دیگه تمدید بخواه و مجرد که از 1 ماه تیر شد پروسه تحقیق تکمیل نشد باید متهم از تحقیق خانه را بکنه ما پدیده های دیدیم که 1 ماه تیر شده جناب سارنوال سر تکمیل نکرده به محکمه روان نکرده ولی بندی تحقیق خانه است این تحقیق تیز کنه است ما پدیده های دیدیم که در 2 ماه باید محکمه ابتدایی فیصله را باید صادر بکنه اگر صادر نکرد متهم باید اعلام بکنه ولی ما دیدیم حالا فکر میکنین که مسئولیت برمیگرده به مسئولین زندان یا نهاد دیگه بیشتر مسئله عدلی است در قسمت تحقیق اگر زندانی را نشه از 1 ماه تیر شد اگر سانوار را نکرد به سانوار اگر از 2 ماه محکمه ابتدا فیصله صادر نکرد و در تحقیق بود ایده را نکرد به محکمه اگر در 4 ماه استیناف فیصله خود صادر نکرد در تحقیق بود میگرده به استیناف امیتون تا 5 ماه صلاحات تمیز است در مجموع پروسه تحقیق 9 ماه باید تکمیل شد اگر نشد و این نفر در زندان بود همه محاکم مسئولیت داره یا مسئولیت هایش که باید متوجه خود بانده آقای جمشیدی نگرانی که بیشتر مطرح بود که هم آقای زابلی بر اشاره کردن و هم آقای عثمانی عدم رسیدگی بر پرونده ها است که مشخصا آقای زابلی برش تاکید داشتن که افراد هستند که 6 سال در زندان
زندانی هستن اما دوسیه‌هایشان یا پرونده‌هایشان بررسی نشده. فکر میکنین که این عامل چطور پیش میاد در زندان؟ درست که تا جایی که ما هم فشارها را زیاد آوردیم، تقاضا کردیم از جلسات مشترکی از سارنولی و محاکم که باید دوسیه‌ها و یا پرونده‌ها به وقت زمانش بررسی شود. اونا دلایل ارائه میکنن که تراکم کار و کمبود تشکیل است، کمبود ناقص بودن تشکیل که وارسی کرده نمیتونن. ما در هر 15 روز اگر چنین موارد وجود داشته باشه به سارنولی مربوطه خبر میدیم. حالا شما دریافتین چنین موارد را؟ بله، این مواردی که بررسی دوسیه ها به وقت زمانش نیست، بله ایره دریافتیم. حالا حتی 6 سال وجود داره. 8 سال اینا اشاره میکنن. این چطور قدر زمان زیاد خدمت شما عرض کنم که حال خوشبختانه به اثر اموی کنترل هایی که از جانب پارلمان صورت گرفت و خود بخش محابس یه ذره اکتیف شدن و همچنان سارنولی ها و محاکم متوجه شدن، یک مقداری پروسه کاهش یافته، رو به بهبود است. امین اکنون ما روز پنجشنبه دکتر سبم رفته بودن به محبس پلچرخی که ما امی شکایاتی که وجود داشته تمام از امی زندانی ها را عمدتاً در مرکز است، در ولایات چون تعداد کم است وارسی صورت میگیره، در مرکز فشار زیاد است. همه از این جدا کردیم، تقریبا در حدود 1800 نفر که در مرحله توقیف هستند و باید پرونده هایشون بره و به محاکم سارنولی ها، همینا را جدا ساختیم که ما انال رست گرفتیم که کی در کدام مرحله هسته. ما به وقت زمانش به مراجعش خبر میتیم و کوشش میکنیم فشار مندازیم که باید دوسیه ها بررسی شد. چقدر فکر میکنین که بیشتر او انتقادها پذیرفتنی است که میگن به مشکلاتی که اشاره میکنن که فساد وجود داره و بعضی مسائل دیگه بر پرونده ها رسیده به صورت نمیگیره؟ خب حالا آقای زابلی اشاره کردن افراد را دریافتن کنا، میگن که رسما ازشان تقاضای پول صورت گرفت. خب طبعا نمی به طبیق قفتیدن پرونده ها انگیزه های داره که یک طرف خود ساختار تشکیلاتی، از طرف دیگر عدم باخبری، از جانب دیگر هم شاید فساد اداری نقش خود داشته باشه، طبیعی است. اگر پای دکتر سیبر مرد نمی کنم وجود دارد، ولی نسبت به گذشته یک مقدار کاهش یافته و ما تلاش داریم. چقدر مسئولیت به شما برمیگرده؟ مسئولیت به ما هم برمیگرده، چرا ما باید به وقت زمانش به مراجع مربوطش خبر بدیم. البته یک کم کاستی حالا شما گفتین خبر دادین. بله، در یک کم کاستی های در زندان ها وجود داشته، ولی ما به طرف مرفوع ساختنش هستیم که ما به مراجعش خبر میدیم. در ولایات ما به این مشکلات کمتر برمیخوریم. حالا دلایلی را که نهادهایی که پرونده ها را بررسی میکنن بر شما اشاره کردن، برای اینکه پرونده های وجود داره که فرصت زمانی زیادی را در بر گرفته، حتی یک ورقش هم بالا نشده، این دلایل بر شما چی بود؟ آیا بر شما قناعت بخش بود؟ درسته که گاهی وقت رتر واقع میشه که مثلا یک پرونده در محکمه ابتدایی مورد بررسی قرار میگیره، به محکمه استیناف میره. در استیناف کمبودی ها و نواقصی وجود می داشته باشه، دوسیه پس مسترد میشه. وقتی که مسترد میشه به محکمه ابتدایی میاد، تا ایره تکمیل میکنن یک مقدار کم توجهی هم صورت میگیره، این زمان تونالی رو در بر میگیره. گاهی وقتا این پرونده ها را طوری که دکتر سه گفتن به فراموشی سپرده میشه، ولی حال امی تحرک به وجود آمده که تلاش میکنه. چقدر شما در این ناحیه با مشکل مواجه هستین؟ زمانی که تراکم زندانی ها بیشتر میشه، نفوذشان زیاد میشه، شما با مشکل مواجه هستین؟ بالکل با مشکل مواجه هستیم. امی حال هم عثمانی سه هم دکتر سه دیده زندانی های ما را که ما بعضی زندان های ما در خانه های کرایی هسته که برای یک فامیل ساخته شده، ولی تا 101-200 نفر در روز نگهداری میشه. اما چرا زندان در خانه؟ چاره چی؟ خودتان میفهمین که 35 سال جنگ، ساختمان هایی که ما در محابس داشتیم اکثریتی از یز بین رفته. در طول چند سال چطور توجه صورت نگرفته؟ والا از مدتی که ما در امی زندان ها آمدیم که تقریبا از 4 سال بیشتر بشم، ما در حدود 16 محابس به استاندارد ها، نرم های استاندارد های فعلی آماده ساختیم، ولی انوز هم محابس داریم که در خانه هایی که رایستن، در تعمیر های موقت هستن، در ساختمان های بسیار کهنه و فرسوده هستند که با معیارهای پس آنچه را که شما مطرح میکنین دلالت بری میکنه که وضعیت زندانیان در افغانستان خوب نیست. زمانی که در یک خانه کرایی زندانی زندانی میشه، پس از او حقوقی که باید برش فرامشه برخوردار نیست. بله، آنچه که باید برخوردار شد، مثلا باید آموزش ها را ببینه، تحت تعلیم و تربیت گرفته. نه، زمانی که مکان برش
خوب نیست، چطور میتونه؟ من میره بگم از لحاظ زندگی زمینه کمتر مساعد است برش، پروگرام هایی که ما میخوایم تطبیق کنیم تطبیق نمیشه. فکر نمیکنیم اینجا ضعف شماست؟ نه، ضعف ما کم توجه نیستیم. این بودجه کار داره، این امکانات کار داره، این توجه مقامات زیربط کار داره که زندان ها را بسازه. طبعا این بگبارگی نمیشه. مثلا 38 فکر میکنین که مقامات علاقه برای ساختن زندان ندارن برای اینکه مشکلات زندانیان رفع شود؟ ما 38 زندان و توقیفخانه داریم به طور مستقل در 34 ولایت. اینا طبعا توجه به این کمتر شده بعد از اینکه جنگ ها ختم شده، ساختمان از این میلیون ها دلار کار داره. چند زندان در طول این مدت تازه ساخته شده؟ در طول این همی یکان 18 زندان جدیدن ساخته شده، جدیدن ساخته شده و بازسازی شده. متواقع هم تحت پلان هستند که چی از بودجه انکشافی دولت چی به کمک دونرها باز ساخته شده و این پروسه ادامه داره. اما چقدر اینجا میخوایم یک نکته را تاکید کنم که موافق حرف بعضی از مقامات خارجی هستن که زندانیان افغانستان در افغانستان در وضعیت خوبی نیستن. بابا می خاطرم در بعضی مسائل موافق نیستن که زندانیا را بسپارن به طرف حرف خارجی ها. ما خود ما اینو میگیم که مثلا زندان هایی که در یک حویلی که برای یک فامیل ساخته شده در اونجا ما 100 زندانی را نگاه کنیم خودش به معیار برابر نیست. ما اینو هیچ وقت منکرم نشدیم، ولی از لحاظ برخورد و پیش آمد و امکاناتی که ما داریم اگر کدام قصور باشه ما جواب حالا فکر نمیکنین که از میتونه وضعیت که خوب نباشه برای زندانیا معادل شکنجه برای زندانی باشه؟ این صحیح است. گفتم دیگه از امکانات ما بالا است. طبعاً هم زمان میخواد. زمانگیر است که تا زمان همی هم امکانات مادیش پیدا شوه و هم زمینه های ساختمان. همکاران مشاوره میکنند که وقفه داریم. پس از وقفه این بحث همچنان ادامه دارد. باز هم خوش آمدید. آقای زابلی، فکر میکنین که چرا تا حال برای وضعیت زندانیا توجه خوبی صورت نگرفته؟ زمانی که وضعیت زندانیا را حرف میزنیم اما مکان مناسب برای زندانیا است که آقای جمشیدی هم اشاره میکنن که اینا هم نگرانی دارن به عنوان مسئول که اینا بارها شاید تقاضا کرده باشن یا یک تا حال توجه نشده، زندانهای ساخته نشده از جانب حکومت. و قدر ما شما غریب نیستیم که یک زندان به شکل استاندارد ساخته نتانیم. البته او شو قدر برای ما مهم نیست به جایی که ما شما زندان بسازیم بین که مکتب بسازیم شفاخانه را بسازیم، ولی ایره بعد ما شما علت اساسیش پرسان که برای یک زندانی زندان هم مهم است که جای خوبی باشه یعنی که بتونه از اون خوش برخورد کنه. با ما اندازه ما شما جای داریم، ولی حالی که تراکم زندانا چرا زیاد شده علت ما برتر میگم که یکی که دوسیاش وقت و زمان به اصطلاح چندین سال میمانه اون نمو زندانی خودش که سرویش معلوم شو یک سال یک پنج شش ماست بعد رخصت شو، ولی او میمانه پنج شش سال و نمی خود تراکمی به اصطلاح زندانی است. این چرا یا تراکم میکنه؟ اول امی قوه قضاییه ما شما قوه مستقل است نظر به نظامی که ما شما داریم. متاسفانه قضات محترم اکثر که با زندانی سر و کار داره اینا وجدانش بسیار ضعیف است، هیچ وقت می 12 سالیا بیدار نشدن. ما اسناد داریم سر می قضات که یا پیسه می خواد، کسایی که پیسه داره پیسه بشن می تا از معلقات مربوطیشون بسیار زود دوسیش خلاص میشه، هیچ متوقف نمیشه. ما دوسیه داریم سری اسناد داریم سری قضات سری ملکتای دولتی به طور مثال سری فابریکه جنگلک برای ما مردم آمده سری دشت پدوله یا دیگه جایا که مربوط به وزارت دفاع است مطلق همی قاضی در مقابل پیسه میگیره قوال شریع برش میسازه با می رقم در زندان هم یا همی برخورده میکنه. حالا زمانی که شما به مشکلات بیشتر اشاره میکنین، نبودن مکان مناسب برای زندانیان، اینجا که فکر میکنین که قضات آلوده به فساد هستن، پول تقاضا میشه از زندانی ها، چقدر موافق حرف خارجی هستن که حاضر نیستن که با این شرایط انتقال بدن زندانی را به طرف افغان؟ جناب دکتر صاحب امی گپی خارجی ها را ما شما چند نفر زندانی در ایلمند موجود باشه که انگریزا برای ما شما توافق نکنه. ما به سطح عمومی به سطح افغانستان برتر میگم که هر چقدر که ما شما جای جور کنیم اگر می قوه قضاییه ما شما می رقم برخورد بکنه امی سر ولای ما شما امی رقم برخورد بکنه. چقدر فکر میکنن واقعا اینا به عنوان یک عامل میتونن عمل کنن که اونا هم تصمیم بگیرن که اینا شرایطشون خوب نیست اگر اونجا انتقال پیدا کنن؟ اول نمیتونن که اول اگر از جای خوب برخوردار باشن، از امکانات خوب، از هر لحاظ درست است. اینا اول ایجا مده به کمک ما شما، چرا یک میربانی نمی کنه؟ یک پیسه داره مردمای بسیار پیسه دار است، بسازه همین زندان رو برای ما شما، چرا نمی سازه؟ یک زندان انگریزا ساخته ده، این من دیگه هیچ کدام زندان برای ما شما نساخته. و یا چرا
افغانای ما شما را در زندان نگاه میکنه، یه حق نداره. در کدام قانونی بین المللی و ملی ما شما اون تابعی قانون باید بوده باشه که در زندان افغانای ما شما را نگاه میکنه و بعض میگه که غیر قانونی است ما رو انتقال نمیتیم یا اوجا شکنجه میشه. اما ایره شما پرسیدین که چرا حکومت افغانستان برای ساختن زندان توجه نمیکنه. شما ببینید، من پیشتر گپ خود برتان گفتم، ما شما زندانایی که عالی فعلا داریم، اگر برخورد قوه قضایی ما شما، عدلی و قضایی ما، رجعی عدلی و قضایی ما شما با وقت و زمان باشم و ده ماه و سی روز که ما شما داریم، سرنوشت بندی معلوم شد و مابوس معلوم شد، باور کنید که ما شما به این تعداد کاری 24000 نفر ما شما مابوس سراسر افغانستان داریم. از اون جمله اگر شما میکنین او شما فکر میکنین که او هم یک عامل است که تراکم زندانیان بیشتر شده، حالا زندانی بیشتر شده، مکان مناسب نیست، چرا مکان ایجاد شما نمیشه یا که ساختمان برای زندان ساخته این رای حل نیست که ما شما در هر ولایت یک زندان بسیار استاندارد بسازیم که دو 20000 نفر باشه. یعنی می قوه قضایی اگه باش امور امو جنب باز پر میشه، بعضی باش ما شما شکایت میکنید که چرا جای مناسب ما شما نداریم. رای حل نیست که یا نظر به قانون برخورد بکنه، اما دو سر وقت زمان فیصله بکنه که اخ به اقدار برسه، یا کسی که در کانتینر مواد مخدر میاره او اعلام میکنه که دبی شکر بزنه، کسی که غریب و بیچاره یا دریور است یا کلینر است، اما که اگانه و غیر اگانه انتقال بیت اون رو باز بندی میکنه 20 سال با 30 لک 40 لک افغانی جریمه. اینی میگه قوه امنی نظام ما شما می تراکم باشه. یعنی شما فکر میکنین که توجه بیشتر بالای رسیدگی به پرونده صورت بگیرد هایی که زندان ساخته شده در افغانستان؟ میگم نکته دیگر از شما پرسم که نگرانی ها در چند سال گذشته، حداقل در یک سال گذشته بیشتر بود برای از اینکه توانایی بر کنترل یا اداره زندان ها خوبتر نیست در افغانستان. ایره شما دریافتین که واقعا ای به عنوان عاملی است که زندانیان از زندان ها فرار میکنند؟ فرار زندانیان نقطه اساسی شه. یکی خود شما یک نظامی درستی برای فعلا نداریم برای زندانیان. یک دفعه امید داریم ما شما مربوط بود به وزارت عدلیه که شرایط فعلی ما شما ای البته پیشنهاد ایتالیا بود که اونا در مالک پیشرفته خود همچون نظام دار قابل تطبیق است. که برای وزارت داخله انتقال پیدا کرد. پس به داخله رفت. این نظامی که به اصطلاح سیستمی که یک دفعه با یک روش پیش میره بعضی شما به دیگر روش، این خود به خود در سیستم یک سکتگی میآید. و دیگه ما شما تو نفر تربیت شدگی نداریم که پرسنل ما تربیت شده باشه بر خود چه رقمی با زندانی بکنه و این کلگی عوامل که باعث به اصطلاح باعث تعصبات میشه در زندانا، بعضی بی عدالتی ها میشه، زندانی مجبور و مکلف است که از مشرت خرابی که از در به این نکته آقای زابلی اشاره کنین که چطور زندانیان در افغانستان موفق به فرار میشه. وزیر که پس که مسئولین زندان در بسیاری واقع تمرین دست یک میکنن در مقابل پول اونا را رام نشان میده یا به شکلی اجازه بتین که آقای جمشید پاسخ بتن که مسئولین شما در مقابل پول اجازه میتن که زندانیان فرار کنن یا اگر فرار هم میکنن این ضعف شما است؟ خوشبختانه ما شما کلمه فرار را یاد کردین، غیر یک دو فرار دست جمعی که ما در قندهار داشتیم دیگه سرپول هم فرار نداشتیم. فرار سرپول یک انفجار بود، یک انفجار بود که در اوج بسیار محدود فرار کردن، ولی فرار دسته جمعی بر شکلی بود زندانیان فرار کردن. فرار کردن ولی اصلا دو فرار دسته جمعی ما در قندهار داشتیم که در قانون محابس هم است که زندان داخل زندان مسئولیت زندانبانا هست و خارجش مربوط به پلیس است. متاسفانه طی 6 ماه یک تونل کنده شد و تا سد زندان آمد. از داخل وقتی که به محوطه زندان میایه در اونجا یک اتاق سوراخ میکنند و در اون بلاک که هست اگه تقریبا در حدود 500 نفر میبرایند. اینا در اینجا تنها زندانبانا مسئولیت ندارند، پلیس در اونجا بوده، امنیت بوده، ساحه امنیتی بوده، حوزه بود، پلیس بوده، فعال بوده. و چرا در ظرف 6 ماه که تونل کنده میشه هر روز موترهای خاک و ریگ از اونجا بالا میشه میبرایه و افراد میان کار میکنن، چرا زیر حالا به نظر شما که ما مسئول هستین در مورد زندان؟ بله. در اونجا ضعف از کی بود؟ ضعف از هر دو طرف، هم از زندانبانا هم از ارگانهای امنیتی از زردوش بود که چرا ارگانهای امنیتی از بیرون متوجه نبودن؟ اما افرادی که در داخل هستن بیشتر میتونن آگاه باشن در بله اتنامات. افرادی که در داخل هستن از داخلی کار صورت نگرفت، از بیرون صورت گرفت. ولی تا حد سرانجام فرار از داخل صورت سرانجام گرفت. از داخل صورت گرفت. ولی یک دیش زندانبان ها تانستن که جلوگیری کنن، ولی از بیرون مشکل بود که جلوگیری شد. بسیار تشکر آقای اسمانی. شما به مواردی که بیشتر از آقای زابلی پرسیدم که واقعا شما فکر میکنین که شرایط حالا قسمی در زندان ها فرام شده که زندانی ها نمیتونن از زندان فرار کنن،
در گذشته ما شاهد فرارها بودیم از زندان قندار، سرپل و یک گزارش هم از هرات. ببین، ما یک مشاهده خود از زندان مزار عرض میکنیم که خلاف تمام خود قانون محابس بر یک نفر مساحت 2 متر مربع چه کرده، در اونجا 50 نفر ما دیدیم که در 50 سایه 50 متر مربع که حیوانه، گوسفنده، بزه، اگر در اونجا بوی داخل کنید اونجا زنده میتره گذاره. این خلاف قانون بشر است، خلاف قانون اسلام است، یک نوع ظلم است که در مزار که ما دیدیم. بعد در مقابلش ما محبس داریم در هلمند که استاندارد است، به سطح بین المللی است، حتی در منطقه ما نداره. ببین این عواملش باید مطالعه کنیم چرا اینطور است. در اونجا کمک که کرده خارجی ها، در مزار بودجه نداره. عواملش باید علمی شد. یک چیز دیگه من میخوایم تماس بگیریم که تمام مردم افغانستان مشنوه، امنایی که داد از حقوق بشر میزنه و ادعا از حقوق بشر میکنه، همین 10 سال از همین بنا بندی سیاسی حق انسانیت خود داره، حقوق بشر خود داره، یا جرم جدا هست، جرم جدا هست، حقوق بشر جدا هست از نگاه حقوق. 10 سال از بدون از اینکه یار محاکمه بکنه، بدون از فیصله محاکمه بشه، در اونجا نگاه داشته. آره این شدید شدیدتر است، آره این خلاف قوانین موازین حقوقی بین دول است، یا ای که یک چوب یک متهم یک سالنوال میزنه من این سر صدا میکنه که شکنجه بشه و عذاب بشه، یا همی که مثلا 50 نفر داخل یک چوب، این رو مقایسه کنی با هم. همی هایی که داد حقوق بشر میزنه، خدا چرا حقوق بشر نقص میکنه؟ روی کدام قوانین باید تو 10 سال نفر نگاه داری دوستیش معلوم نباشه، این قضا هم فیصله نبکنه، باید 10 سال انتقال بدی به مبحث پلی چرخی؟ جواب بدی که میده، لطفا جواب بده، این بر مردم افغانستان جواب بده. این خود خلاف قانون اسلام است، خلاف قانون بین الملل، خلاف توافق نامه است، خلاف پروتکل های بین المللی، خلاف اسطورهای جنگی، خلاف تمام موازین است. بک نکته شما اشاره کردیم که متهم نگاه دار محبوس سیاسی را آخرم نتیجه معلوم نیست چه شده. زمانی که بر پرونده های زندانیان رسیدگی صورت نمیگیره، این ضعف نهادهای قضایی افغانستان است که شما اشاره کردین. اما با یک نکته دیگه گفتین 50 نفر در یک جای نامناسب زندانی هستن، این روایت کی مسئولیت را بگیره؟ خب این چند موضوع است. اول با مسئله بودجه هست، دار مربوط وزارت عدلیه بده اون بودجه که سالانه که از طرف شورا تصمیم میشه، اول این بودجه به وزارت عدلیه میده، در حیثه محابس با یک کیس بودجه فصل باب خاص داشته باشه، تمام در نظر بگیره، مطالعه شوه که کدام محابس در افغانستان قابل عزیز که باید تعمیر شوه، کدامش باید نو شوه. این مربوط به بودجه میشه. ما که فکر مشکلات لیکن پیش ما یک سوال وجود داره. در حال که ما در مزار رفتیم که بسیار از نگاه ساختمانی یک تحول تغییر فوق العاده آمده بود به مقایسه با دیگر ولایت ها، لیکن معبد که می دیدیم به حالت دل ملاتی بسیار سخته، ما خودم بسیار متاثر شدیم و در اونجا چی هم کردیم با همین تحولات و تغییرات و در تمام بخش های اقتصادی و ساختمانی و دیگه در مزار، چرا معبد شد در این حال مانده و چرا از دینارا کمک خواسته نشده؟ پیش ما یک سوال شد و چرا تا دیگه معبد هم با معبد پل شرخی رو دیدیم، هلمند مزار هرات رو دیدیم، معبد تاسف آور رقت آور که در مزار بود که هیچ قابل قبول به هیچ کس نیست، هر بیننده که ببینه. حالا اشاراتی اگر به نگرانی های دیگه داشته باشین، گزارش های رسید که حتی عملات انتحاری از درون زندان طراحی میشه، قاچاق مواد مخدر صورت میگیره به داخل زندان، این موارد را شما در کدام زندان ها تا جای کار که بررسی کردین دریافت؟ ما خیلی مسائل که در اونجا چیز ما به صورت مشخص ما کشف نکردیم، ولی دلایل وجود داره که باید باشه. در مطور مثال اول این نفرهایی که جذب میشه به اساس یک تضمین نمیشه که در پیرون پیره دار است، در بیرون چه محبس، این باید دقیق مطالعه شود، باید زمین گرفته شود، خصوصیاتش، کرکترش، اخلاقش، سابقش باید جفت شود، یا همینطور نفر هایست که به صورت کلی تا تصویر شد، یک نصف خلال دزی هست، یا ارتباط شاید داشته باشه با محبس های داخل محبس، امکان داره یک ارتباطات داشته باشه. دیگه اون مسئله مادی هم هست که نفسانیات بسیار خراب هست، مثلا نفس شادی مثلا زیدخ باشه دزی که از محبس فرار میکنه، یا همینطور نفر ها رو مقیم بده که عمل انجام بده. این عوامل متعددی هست، یک عمل ما نمیتونم گفته در سید داخل بله. محبس. موارد دیگه مسائل بهداشتی، آب، برق، یک چیز دیگه این موارد چقدر فرامزگر شد؟ فکر ما آمده که از نگاه تخطی از قانون هست،
از قانون محابس است. من عملا دیدم تخطی از جانب کیا؟ تخطی کمی چیزا نیا استدلال میکرد که ما جای نداره. محابسین سیاسی را عمدتا با محابسین جنایی مواد مخدر بازار در اکثر جا ما یک جایی که از نگاه اخلاق هم خوب نیست، از نگاه انتقال جرم هم مشوره میکنه. حالا شما پیشتر اشاره کردین که بنا به عدم موجودیت مکان مناسب خب مجبور هستن این کار را انجام بدن. یک عامل شده بتونه غیر محکومه دی مواد مخدر که از محبوسی سیاسی ما یک جا دیدیم. فکر میکنین که نباید یک جا باشه؟ نباید. اما مشکل وجود داره که مکان نیست یا زندان مناسب نیست. در گزارش خود مواد بستارات ذکر کردیم که شما این مجزا بسازی، تفکیک بسازی که یکی به جرم انتقال میکنه و یک خطرات آینده بشه به خلاف قانون هم بسیم هست یک جا کرده و ها استدلال میکنه ما جای ندار، دیگه دلیل ندار. مسائل صحی، آب، برق و دیگه امکانات چگونه از برسید؟ ما در یک مسئله معبس چه هلمند دوست برای پیشترم عرض کردیم که بسید استندرد بود، بیخی در منطقه نبود، در اونجا مسجد آمودشی بود، مثلا غیر بندی ها قانون مسئله چی بود، خطاطی بود، خیاطی بود، حتی فلزکاری بود، حتی عوایدش بندی ها خوب، شفاخانه بسیار مجهز با ما نشان داد، داکتر بود، در اونجا استاد بود، تداوی میکرد یاره، دیگه تمام ایشون شکایت ما از بندی نشدید. در مسئله چی؟ سیی بود یکه، ما مشکلی ندیدیم. بسیار تشکر. آقای جمشیدی، چرا زندان مشکل بیشتر در ولایت بلخ داره؟ پیش از اینکه آقای عثمانی اشاره کنه، خود نماینده های بلخ هم اشارات داشتن بر از اینکه وضعیت زندانیان در این ولایت خوب نیست یا مکان مناسب نداره. بله، درست است. در بلخ ما زندان مناسب نداریم. یک زندانی که قبلا وجود داشت در بلخ با مو اساس نقشه شهری تابع نقشه شهری شد و یا بر شکلی که بود او را چپه کردن و بعدش یک تعمیر کرایی در اختیار ریاست زندان ها قرار گرفت که متاسفانه جایش خیلی ضیق است. در یه اواخر ما یک مکان دیگه را پیدا کردیم، ترمیماتش تکمیل شدن، قریب اینا را اگه دیشه دوج انتقال میتیم، ولی بر ساختمان جدید محبس بلخ و سر تقاضاهای مکرر که از جانب ما صورت گرفت، خوشبختانه ایالات متحده امریکا متقبل شد یک زندان جدید در ساحه 250 جریب زمین اعمار بکنه که بودجهش منظور شده، کارهای تدارکی دیش پیش میره، امکان داره که کار از او در سال نو خود ما آغاز شد. شما پیشتر اشاره کردین که ساختن زندان ها در توانایی شما نیست و باید حکومت افغانستان یا فرد اول یا نهادهایی که مربوطش میشن باید تصمیم میگیرن برای از اینکه زندانی بنا شوه. تا حال شما در کجا درخواست کردین و چرا تا حال توجه نشده؟ ما در حتی گزارش نیست که اتا در مدبات نمیشه که به شما هم شدیم، هر باری که مدامی تلویزیون ها هم آمده میره نکاست دادیم، یادداشت‌های رسمی هم به مراجع سپردیم، به وزارت مالیه در وقت دفاع بودجه هم بسیار دقیق تقاضاها کردیم، وعده کردن برای ما عملی نشده. مثلا سال گذشته 8 زندان وزارت مالیه. حالا فکر می‌کنین تمایل وجود نداره یا سهل‌انگاری است؟ والا سهل‌انگاری هم است، شاید امکانات نباشه، ما دقیق نمی‌فهمیم. برای اینکه 8 زندان پارسال وزارت مالیه با ما وعده کرد که ما براتون می‌سازیم از بودجه انکشافی دولت، ولی یک محبس صرف قبول کردن، کوی محبس هم از 8 زندان که شما پیشنهاد کردین یک تا را قبول کردن، اونم اینم یک سال مکمل است که در دوران است، گاهی وزارت مالیه میره، گاهی وزارت اقتصاد میره، منظور نمیشه که دینمی روزای ممکن فردا پس فردا وعده کردن که کارش خلاص میشه در طول یک سال. آقای جمشیدی، نگرانی های دیگه ای که در مورد زندان ها مخصوصا در مورد زندان پلچرخی ارائه شد اخیراً که در مرکز افغانستان هم در پایتخت افغانستان وجود داره، مسئله قاچاق مواد مخدر و حتی طراحی عملات انتحاری است که شما شاید از این خبرها هم بودین. بله. ای عوامل چطور میتونه اونجا شکل بگیره یا طراحی شو از اونجا؟ با یقین که در محبس پلچرخی در اونجا افراد خطرناک که چی از القاعده طالب اینا در اونجا زندانی هستن و تا هنوز امی دقیق ما تثبیت هم نکردیم که کی در اینجا میره، طبعا به نام اعضای فامیل و روزای پایوازی میان. احتمالا در چطور شما نتونستین کشف کنین افراد مظنون را؟ مشکل است. مثلا ما در یک روز حداقل تا
3000 2500 نفر پایواز داریم. اینا لمی افرادی که در بنده است مظنون است اونا هستن، اونا تثبیت است، اونا پیش ما تثبیت هستن، ولی امی پایوازی که میاد اگر از لحاظ حقوق بشری ما نمیتونیم برای سر هر زندانی یک نفر استاده کنیم که ببین اینا چی میگن، چه طراحی میکنن، چه پلان دارن. از اول از لحاظ امکانات ما اینا ممکن است، دوم از لحاظ قانون ما نمیتونیم اونا رو زیر کنترل. حالا این به عنوان یک مشکل مطرح شده، راه حلش به نظر شما چی شما فکر میکنید؟ بله. نمیتونین افرادی که وارد زندان میشن برای بازدید او را کنترل کنیم؟ ما تدابیر برش گرفتیم، کار آغاز کردیم که ما باید کارت های مخصوص آماده بسازیم و اعضای فامیل شکستان که از نزدیکانشان صورت تثبیت بکنیم کونا رفت آمد کنند، دیگه هر کس آمده نتانه. ولی کار ما آغاز شده تا هنوز به انجام نرسیده، ادامه داریم. در مورد قاچاق مواد مخدر یا که وارد میشه مواد مخدر در داخل زندان، قاچاق مواد مخدر هم چون زندانیا از بیرون که میان معتاد میباشن و در اینجا شاید تعدادشان افزود شوه، مواد مخدر داخل میشه. اینا مواد مخدر شما شنیدین یک چند وقت پیش، یک چند ماه پیش که در مطبوعات چقدر انعکاس یافت که زنها تلاشی میشه. وقتی که تلاشی زنها صورت گرفت، واقعا از طور از پیش از اونا مواد به دست آوردن که آدم تاسف میکنه که چه قسم در کجاها او را پنهان میکردن. او را ما طبعا نظر به معنانات و رسم و رواج و خصوصیات اسلامی و انسانیش او را یک ذره یک کاهش دادیم. وسایل پیشرفته که ما بتانیم کنترل کنیم مواد مخدر یا مشکی های ممنوعه را متاسفانه در اختیار نداریم. بارها پیشنهاد کردیم تا بال بر ما اکمال. چقدر خوشبین هستین که سرانجام بر از این پیشنهادات شما که برای بهبودی زندان‌ها زندانیان کمک میکنه توجه میشه؟ 1% خوب شده، بهتر شده، خصوصا از جانب دونرها و کمک‌های خارجی، ولی از جانب دولت ما توجه کمتر است. بسیار تشکر. آقای زابلی، چرا دولت افغانستان توجه نمیکنه؟ یکی از مشکلات اساسی است زمانی که عمل انتحاری از داخل زندان طراحی میشه، زمانی که قاچاق صورت میگیره از مواد مخدر در داخل زندان، یعنی از ضعف‌ها برمیگرده بر حکومت افغانستان و مسئول زندان هم اشاره میکنن که توجه نمیکنن. حکومت په وقت هم امی زندان ته فکر میکنن که یا مردمای بیخی اضافی هستن، نه که در دوسیا و در سرنوشتی تین سرنوشتن اونا توجه نداره به مواد مخدر. خب بیخی ما قصه دلچسپ برتن میکنم. چند وقت پیش، دو ماه پیش تقریبا، یک مسئول زندان بود با نام خان محمد خان، ما جنابی جمشیدی صاحبم گفتم یا موافق بود و خودش مواد مخدر میوسری مابوسین میفروخت، نفر داشت، چندین مرتبه خودش گیر شده، حتی یک خوارزاده شه مطلق ده بوت خود تیر میکرد، اوجا گیر آمده، یا مواد مخدر می ده پی پی روغن به کانتین میبرد و میفروخت. این موضوع برای ما زندانیان روز پنجشنبه گفت عجب است که بدون تلاشی هیچ کس نرفته میتن آماده میتن. هر پیوازی که می درست است، پیوازا به هزارها نفر است، امکان داره که مواد مخدره بیاره، ولی فیصدی زیاده شه که برای ما شکایتی مابوسین بود، خود مسئولی بلاکا بود، اما زندانبان هایی که در بلاکای مختلف وظیفه داره، بعضی آنها ملوث به می قاچاق است و این یک کار بسیار جدی را میخواد. کی چرا هم ایر جلوگیری شوه؟ ای پرسنلی تربیت شده کی میخواد؟ پرسنلی میخواد که آگاه باشه، پرسنلی میخواد که وجدان کار بکنه، که او یک مابوسی که میه بدون اعتیاد می باشه. فعلا شما خبر دارین که بیش از 400 نفر ما شما معتاد داریم در پول چرخی و این یک رقم بسیار بلند است در بین 7,500 نفر مابوس. حالا مشکل قاچاق مواد مخدر را به داخل زندان شما اشاره کردین که ضعف کلان برمیگرده بر ازی که مسئول یا زندانبان ها خودشان انتقال میدن. این که عملات انتحاری طراحی میشه، این چگونه از به نظر شما؟ شما دریافتین شما افراد را یا اسنادی بر شما رسید در این مورد؟ در این مورد ما کدام سند نداری، ولی از این خبر داریم، کلی که خبر داره که در زندان تلفن ها به تعداد بیخی زیاد وجه فعال است، تلفن های موبایل که اونا میتونن که با هر نفر بیرون زندان حتی خارج مرز اونا تماس بگیره و این خودش یک بسیار چلنج بسیار خطرناک است که اونا را ترایی میکنه، اونا را سازماندهی میکنه، اونا تماس میگیره. آقای جمشیدی کوتاه اگر اشاره کنین که چرا زندانبان های وجود دارن که خودشان مواد مخدر را انتقال میتن و استفاده از تلفن ها چگونه از درسون؟ شرایط افغانستان است، جنگ 35 ساله، فرهنگی که به مسلط از در جامعه و فساد اداری تا برای شرایط آورده، ولی ما تلاش داریم، تدابیر برش گرفتیم که راه حل زیر جستجو کنیم. از یک طرف کنترل میکانیزم برای جذب زندانبان ها
در نظر گرفتیم؟ بله، برای جذب زندانمان ها در نظر گرفتیم. ما می خواهیم افراد مسلکی باشد، دوامدار زیر ترینینگ ها گرفته شوند و وسایل اکمال شود، رفت آمده را زیر قیودات بیاریم که نتوانند داخل. آقای زابلی به عامل اشاره کرد که چطور عملات اینطوری طراحی میشه، تلفن های همراه چگونه؟ تلفن های همراه را به ما برش تدابیر گرفتیم، جمرها را تقاضا کردیم، وزارت محترم مخابرات بر ما کمک کرده، تا هنوز نصب نشده، یک چند پایش نصب شده، هم قریب تکمیل میشه که تمام تلفن ها اگر داخل هم شود زیر کنترل میشه. پیش از این صورت گرفته ای کار به صورت مخفی هم؟ بله. بسیار تشکر. آقای عثمانی، در کل اگر اشاره کنین چه کارهایی باید صورت بگیره که به پرونده ها به زودترین فرصتش رسیدگی شود، وضعیت زندانیان در افغانستان بهتر شود، زندان ها به صورت معیاریش اعمار شود؟ در رسته پروسه تحقیق و کسایی که نظارت میکنه پروسه تحقیق در بارای خود مستنطق باید در چاکت سالنوری گروپ های نظارتی هست یا بسیار قوی شود و در بخش محاکم هم تفتیش مرکزی استر محاکم است که از محاکم بررسی میکنه به صورت مستمر متداوم، از محاکم باید بررسی شود که در میاد قانونی پرونده تکمیل شود و سرنوشت بندی ها معلوم شود. در خود دریسه محابس که با سخت استاندارد باشد پیشنهاد ما وزارت مالیه هم میده گزارش خودم آورده که تخصیص باید بده برای وزارت شما چطور داخلت. فشار وارد نکردین بر وزارت مالیه که در این مورد بودجه تخصیص بده برای امار زندان ها؟ بررسیت منطقه ما گزارش خود با استر مکم با لوی سانواری وزارت عدلیه با وزارت داخله و ریاست امنیت هر چهار چی یک ماه خود شخصا کمیسیون ما که بررسی کرد در چهار ماه بعد ما خبر دادیم مشکلات تخطی ها را رای حلش چیزی که در قدرت چوکات سرعت ما بوده ما انتقال دادیم و بهترین رایش همیست که چیز محابز استندر شد. شما خوشبین هستین که وضعیت به طرف بهبودی روان است؟ والا ما تو نامیدم نیست فیستاسات چون قضاها رو ما ببینیم واقعیتها رو باید بگیم و پیش مردم خود پت نکنیم. ما شکایت از قضاوت وجود داره و فیصله ما دوشا در وقت زمانش فلفص نمیشه در موضوعات حقوقی مردم در بس موجود میمونه سانوال بعد سانوالا پلیس تحقیق در وقتش تکمیل نمیکنه مشکلات در محابس هست خلاف استاندارد هست این مشکلات هست بعد نمونه های لطقو و شکنجه هست واقعیت هاییست که ما وجدان داره پیش مردم خود باید واقعیت ها رو بگیم ولی رای حلش هم هست که به طرف چی خدا میرمان هست که مشکلات هر شد. بسیار تشکر از حضورتان در این بحث و همچنان از شما بیننده عزیز تا برنامه دیگر و فرصت دیگر. شب خوش. خدا نگهدار. بسیار تشکر.